شیخ الاسلام رحمت الله علیه در رساله تدمریه میگویند که فمعلوم ان هذا موجود و هذا موجود. یعنی الله تعالی موجود گفتن درست است. موجود نامی از نامهای الله تعالی نیست، لیکن موجود گفته درباره الله تعالی خبر دادن اجازت است، برای اینکه الله تعالی موجود است، هست الله تعالی و ما هم موجود هستیم و این کوه و زمین و سنگ و آسمان ها هم موجود است. شیخ الاسلام رحمت الله علیه میگن که فمعلوم ان هذا موجود و هذا موجود. برای همگان معلوم است که الله تعالی هم موجود هست، ما هم موجود هستیم. ولا یلزم من اتفاقهما فی مسمى الوجود ان یکون وجود هذا مثل وجود هذا. لیکن از متفق بودن نام وجود در این و در آن لازم نمی آید که این وجود مانند آن وجود باشد، بل وجود هذا یخص و وجود هذا یخص. موجود بودن الله تعالی خاص به خودش مناسب است، موجود بودن مخلوق به خودش مناسب است. موجودیت مخلوق عدم دارد، یعنی نبود پیدا شد، با یه روز میرسد که نیست میشد، میمرد. اما وجود الله تعالی اول ندارد، آخر ندارد و وجود الله تعالی از دیگر کس وابسته نیست مانند وجود دیگرها. الله تعالی هم موجود هست، دیگر مخلوقات هم موجود است، در متفق هستند آنها در اسم موجود. یعنی در اخباری که ما وقتی که میگوییم که موجود هست میگوییم، وقتی که در همین کلمه متفق بودن الله تعالی با مخلوق، این لازم نمی آید که اینها در حقیقت هم به هم دیگر مانند هستند، نه. و اتفاقهما فی اسم عام لا یقتضی تماثلهما فی مسمى ذلك الاسم. آنها در یک نام عام که موجود عام است متفق بودنشان، یعنی اتفاق بودنشان، معنای اینه ندارد که آنها هم مثل و مانند هستند. فلا یقول عاقل اذا قیل ان العرش شیء موجود و ان البعوض شیء موجود. یگان عاقل اینگونه نمیفهمد که وقتی که ما گوییم که عرش چیزی هست موجود است و پشه خاموشک چیزی هست موجود است، این هذا مثل هذا. شخص عاقل نمیگوید که خب مادامی که بعوض یعنی پشه خاموشک هم چیز باشد و یا موجود باشد، عرش هم چیز باشد و عرش هم موجود باشد، یگان عاقل نمیگوید که هر دوش یک چیز نمیگوید، هر دوش یک خیل نمیگوید. بل الذهن یأخذ معنى مشتركا كليا هو مسمى الاسم المطلق، و اذا قیل هذا موجود و هذا موجود فوجود كل منهما يخصه. وقتی که میگویم که اینم موجود است آنم موجود است، موجودیت هر یکی عام و خود خاص است که به همدیگر مانند نیست. مع ان الاسم حقیقتا فی کل منهما. لیکن همین کلمه موجود یا شیء در حقیقت در هر دوشم گفته میشد. الله تعالی هم موجود است، الله تعالی هم چیز است، لیکن این نام الله تعالی نیست. یعنی باب خبر دادن وسیع‌تر است از باب اسمها، باب صفت وسیع‌تر است از باب اسمها، اسمها کمتر است. یعنی اسم فقط آن اسمی که الله تعالی اسم گفته است همان اسم است، اما صفت وسیع‌تر است و خبر از صفت هم وسیع‌تر است. مثلا ما حق داریم که گوییم که الله تعالی موجود است گوییم، لیکن موجود نام الله تعالی نیست. و حق داریم که خبر دهیم از الله تعالی که الله تعالی یک چیز است. لیکن وقتی که ما چیز میگوییم، ما هم چیز هستیم، یک چیزی عادی ترین هم چیز است، لیکن این چیز مانند آن چیز نیست. وقتی که آنها در نامگیری به همدیگر مانند هستند، در حقیقت به همدیگر مانند نیستند. اکنون شیخ الاسلام یک چند آیت ها میارند برای شما. من آن آیت ها را ذکر میکنم تا اینکه واضحتر و روشنتر شود. خب فقط سمى الله نفسه حیا.
الله تعالی نفسش را حی نامیده است. فقال تعالی الله لا اله الا هو الحی القیوم. الله تعالی گفت که الله تعالی حی است، یعنی زنده است. لا اله الا هو، غیر الله تعالی دیگر معبودی بر حق نیست، او زنده است و قیوم است. گفت الحی گفت خودش را. و سمى بعض عباده حیا، بعض بندگانش را هم حی نامید. فقال یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی. الله تعالی زنده را از مرده میبرارد، مرده را از زنده میبرارد. گفت ولیس هذا الحی مثل هذا الحی، این زنده مانند این زنده نیست. لأن قوله الحی اسم لله مختص به، چون که وقتی که الله تعالی خود را حی نامید، این نام الله تعالی هست، خاص به الله تعالی است. و قول الله تعالی وقتی که زنده را میبرارد از مرده گفت، این نامی زنده هست، مخلوق است، خاص به مخلوق است. و انما یتفقان اذا اطلقا و جرد عن التخصیص، اینها همان وقت به هم دیگر اتفاق هستند، هم مثل هستند، هم نام هستند، همان وقتی که اطلقا مطلق ذکر کرده می شود و از تخصیص مجرد به یک جانب خاص کرده نشود و مجرد خالی ذکر کرده شود، اینها یعنی نام حی متفق است. ولكن ليس للمطلق مسمى موجود في الخارج، ولكن العقل يفهم من المطلق قدرا مشتركا بين المسميين، وعند الاختصاص يقيد ذلك بما يتميز به الخالق عن المخلوق والمخلوق عن الخالق. خلاصه وقتی که ما میگوییم که حی میگوییم مخلوق را، زنده میگوییم، واقعا ما زنده هستیم، حیوان ها زنده هست، الله تعالی هم زنده هست. وقتی که ما کلمه زنده را به الله تعالی هم میگوییم و به ما هم میگوییم، این معنای آن ندارد که زندگی ما مثل زندگی الله تعالی، حیاتی ما مثل حیات الله تعالی. خب الله تعالی خودش حیات ما را حیات نامیده است، حیات خودش را هم حیات نامیده است، ما را هم زنده نامیده است، خودش را هم زنده نامیده است. مگر ما یک هستیم؟ نیز یک نیستیم. برای اینکه اون حی که وقتی که به الله تعالی اضافه کرد خاص الله تعالی است، این حی یعنی این زندگی و حیاتی که به ما اضافه کرد، این خاص ما هست. الان اکنون شما گوش کنید مثال هایی که شیخ الاسلام رحمت الله علیه میاره. این یک برای فهم شدن دو مثال را وسیع‌تر گفتیم، دیگرهای را هم خیلی که شیخ الاسلام آوردن ذکر میکنیم. شیخ الاسلام رحمت الله علیه میگن که و كذلك سمى الله نفسه علیما حلیما، الله تعالی نفسش را علیم و حلیم نامیده است. و سمى بعض عباده علیما، بعضی بندگانش را علیم نامیده است. فقال و بشرناه بغلام علیم، یعنی اسحاق، ما ابراهیم را به غلام علیم به خوش خبر دادیم، به کودکی که علیم است. گفت الله تعالی خودش علیم گفت، حضرت اسحاق هم علیم گفت. و سمى آخر حلیما، یکی از نامهای الله تعالی حلیم است، خود را الله تعالی حلیم گفت و یکی از مخلوقاتش را حلیم گفت که و بشرناه بغلام حلیم، ما ابراهیم را به غلام حلیم خوش خبر دادیم، یعنی اسماعیل. اسحاق علیم گفت، اسماعیل حلیم گفت. وليس العلیم كالعلیم ولا الحلیم كالحلیم، این علیم مانند آن علیم نیست و آن حلیم مانند این حلیم نیست. و سمى نفسه سمیعا بصیرا، الله تعالی در قرآن خودش را سمیعا بصیرا گفت، الله تعالی شنوا و بینا است گفت. فقال الله تعالی گفت که ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها و اذا حكمتم بین الناس ان تحكموا بالعدل ان الله نعم ما یعظکم به ان الله کان سمیعا بصیرا. انا ببینید الله تعالی در سوره نساء آیه 58 گفت که ان الله کان سمیعا بصیرا گفت، خود را سمیع و بصیر نامید. و سمى بعض عباده سمیعا بصیرا، بعضی بندگانش هم سمیعا بصیرا نامید. فقال انا خلقنا الانسان من نطفه، ما انسان از نطفه آفریدیم، امشاج نبتلیه فجعلناه سمیعا بصیرا، ما انسان از یک نطفه آفریدیم
از نطفه آمیخته شده و انسان امتحان میکنیم. فجعلناه سمیعا بصیرا، ما انسان شنوا و بینا کردیم. ببینید عینا سمیعا بصیرا گفت خودش را، انسان هم سمیعا بصیرا گفت. شیخ الاسلام چی میگن؟ ولیس السمیع کالسمیع ولا البصیر کالبصیر. این شنوا مانند این شنوا نیست و این بینا مانند این بینا نیست. و سمى نفسه بالرؤوف الرحیم، الله تعالی خودش رؤوف الرحیم گفت. فقال ان الله بالناس لرؤوف الرحیم، الله تعالی به مردم رؤوف الرحیم است گفت. و سمى بعض عباده بالرؤوف الرحیم، بعضی بندگانش هم رؤوف الرحیم گفت. فقال لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحیم. ببینید الله تعالی خودش رؤوف الرحیم گفت، پیامبر صلی الله علیه و سلم هم به مؤمن ها رؤوف الرحیم بود گفت. عینا، یعنی بدون یگان تغییرات، یگان حرف زیادتی کمی نیست. خودش را هم رؤوف الرحیم گفت، پیامبر صلی الله علیه و سلم را رؤوف الرحیم گفتن. ولیس الرؤوف کالرؤوف ولا الرحیم کالرحیم. شیخ الاسلام میگه این رؤوف مانند آن رؤوف نیست و آن رحیم مانند این رحیم نیست. و سمى نفسه بالملک، الله تعالی نفسش ملیک نامید. یکی از نامهای الله تعالی ملیک است. فقال، الله تعالی گفت که الملک القدوس در سوره حشر، الملک، الله تعالی خودش را ملیک گفت. و در سوره بقره، در سوره فاتحه هم ملیک یوم الدین گفت. در دیگر قرائت ملیک گفت خودش را. و سمى بعض عباده بالملیک، بعضی بنده هایش را هم ملیک گفت. فقال و کان وراءهم ملیک یأخذ کل سفینه غصبا، جا یک پادشاه بود کشتی های غصبا کشیده میگرفت. گفت یک مخلوق هم ملیک نامید. فقال تونی، فقال الملك تونی به، در سوره یوسف ملیک گفت کی، یعنی شاه گفت کی یوسف به نزد من بیارید گفت. آیه 50-54 فقال الملك تونی به، ملیک گفت. الله تعالی در قرآن کریم یک پادشاه را ملیک نامید. ولیس الملك کالملک. شیخ الاسلام میگه این ملیک مانند اون ملیک نیست. و سمى نفسه بالمؤمن المهیمن، الله تعالی نفسش را مؤمن و مهیمن نامید و بعضی بندگانش را هم مؤمن نامید. الله تعالی گفت که افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون، آیا آن آدمی که مؤمن است مانند آن آدمی که فاسق است؟ مگر آنها برابر هستند؟ فاسق و مؤمن برابر هستند؟ نه، برابر نیستند. این کاری برابریت. در اینجا یک بندهش را مؤمن نامید، خودش را هم در سوره 8 مؤمنون گفت. الله تعالی یکی از نامهاش مؤمن است. شیخ الاسلام چی میگه؟ ولیس المؤمن کالمؤمن، این مؤمن مانند اون مؤمن نیست. و سمى نفسه بالعزیز، الله تعالی خودش عزیز گفت. فقال العزیز الجبار المتکبر، الله تعالی عزیز است، جبار است، متکبر است. سوره 8 آیه 33. و سمى بعض عباده بالعزیز، بعض بندگانش هم عزیز نامید. فقال قالت امرأة العزیزی، در سوره یوسف آیه 51 زنی عزیز گفت. شیخ الاسلام چی میگن؟ ولیس العزیز کالعزیز، این عزیز مانند آن عزیز نیست. و سمى بعض خلقه بالجبار المتکبر، الله تعالی خودش جبار المتکبر گفت، بعضی بندگانش هم جبار المتکبر گفت. در سوره حشر الله تعالی نفسش را ذکر کرده گفت که العزیز الجبار المتکبر گفت. بعضی بندگانش را هم وصف کرده گفت که الجبار المتکبر گفت. كذلك یطبع الله على كل قلب متکبر جبار، در سوره غافر آیه 35 گفت که همین گونه الله تعالی بر قلب هر یک متکبر و جبار مهر میزند گفت. شیخ الاسلام میگه ولیس الجبار کالجبار ولا المتکبر کالمتکبر، این جبار مانند آن جبار نیست و آن متکبر مانند این متکبر نیست. و نظائر هذا متعددتون، و مانند این خیل آیات ها بسیار است. و كذلك سمى صفاته باسماء و سمى صفات عباده بنظیر ذلك، همین گونه الله تعالی بعض صفات های خودش را نامگویی کرد با یک صفات هایی که بندگانش را چنین نامگذاری کرده است.
فقال ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. الله تعالی گفت که علمی الله تعالی را احاطه کرده نمیتونند گفت. علمی الله تعالی گفت. در جای دیگر گفت که انزله بعلمه، الله تعالی با علمش نازل کرد گفت. و قال ان الله هو الرزاق ذو القوة المتین، الله تعالی رزاق است، رزق دهنده، صاحب قوت متین هست گفت. و قال اولم یروا ان الله الذي خلقهم هو اشد منهم قوة، الله تعالی اشد منهم قوة، از روی قوت از آنها بزرگتر هستند. و سما صفت المخلوق علما و قوة، و صفت های مخلوق ها را هم علم و قوت نامید. فقال الله تعالی گفت که و ما اوتیتم من العلم الا قلیلا، شما از علم کم داده شدید گفت. یعنی بعضی مخلوقات را هم با صفت علم وصف کرد. انزله بعلم، الله تعالی با علمش نازل کرد گفت. و بعضی مخلوقاتش هم علمدار وصف کرد و گفت که و فوق کل ذی علم علیم، بالای هر یک صاحب علم علیم است گفت. بندگانش را هم علمدار نامید. و قال فرحوا بما عندهم من العلم، خرسند شدن با آن علمی که در نزد آنها هست. یعنی مخلوقات را الله تعالی میگفت که وای علم دارد گفت، خودش هم گفت که الله تعالی علم دارد گفت. و قال الله الذي خلقكم من ضعف، الله تعالی ذاتی که شما را از ضعیفی آفرید، شما ضعیف بودید. ثم جعل من بعد ضعف قوة، بعد اینکه ضعیف بودید برای شما قوت داد، یعنی ایام جوانی تا از 18 تا 33 میگن بعضی عالمو. ثم جعل من بعد قوة ضعفا و شیبا، ثانی بعد ضعیفی با برای شما بی قوتی را داد. بعدی با قوت بودنتون شما رو با ضعیف کرد و بی قوت کرد میگن. و در جای دیگر الله تعالی میگه که وقال و یزیدکم قوة الی قوتکم، با قوت شما الله تعالی قوت زیاده میکنه. اگر استغفرالله زیاد گویتون بر بالای قوت شما الله تعالی قوت میدهد گفت. یعنی به بندگانش قوت اثبات کرد و خودش گفت که ذو القوة المتین، الله تعالی صاحب قوت متین است گفت. و یزیدکم قوة الی قوتکم، با قوتتون قوت میده. و قال و السماء بنیناها بعید، ما آسمان به قوت آفریدیم. اینجا عید به معنای دست نه، عیدین به معنای قوت است اینجا نه، ای بقوتین. و قال واذکر عبدنا داوود ذا العید، و گفت که شما به خاطر بیارید بنده ما داوود رو ذا العید، یعنی ذا القوه، صاحب قوت. شیخ الاسلام چی میگن؟ وليس العلم كالعلم ولا القوة كالقوة ولا القوة كالقوة، این علم مانند آن علم نیست، این قوت مانند آن قوت نیست. الله تعالی خودش را با صفت قوت وصف کرد، بعضی بندگانش را با صفت قوت و با صفت علم وصف کرد. این علم مانند آن علم نیست، آن قوت مانند این قوت نیست گفتم. و وصف نفسه بالمشیئه و وصف عبده بالمشیئه، الله تعالی خودش را با صفت خواهش وصف کرد، بندگانش را هم با صفت خواهش وصف کرد. در یک آیت هر دوش جمع کرده گفت که لمن شاء منکم ان یستقیم و ما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین، هر چیز شما نمیخواهید مگر آن چیزی که الله تعالی میخواهد. یعنی صفت خواهش به بنده های اثبات کرد، به خودش هم. الله تعالی هم میخواهد، شما هم میخواهید. و قال ان هذه تذکره فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا و ما تشاءون الا ان شاء الله، شما نمیخواد مگر آن چیزی که الله تعالی میخواهد. ان الله کان علیما حکیما، یعنی صفت خواهش شما نمیخواهید مگر آن چیزی که الله تعالی میخواهد گفت. یعنی به بندگان هم صفت خواهش اثبات کرد، به خودش هم صفت خواهش اثبات کرد. و كذلك وصف نفسه بالاراده و عبده بالاراده، الله تعالی به خودش هم صفت ارادت داد و بندگانش رو هم با صفت ارادت وصف کرد. ارادت یعنی خواهش هم. فقال تريدون عرض الدنيا والله يريد الاخره، شما دنیا رو میخواهید، الله تعالی آخرت رو میخواهد گفت. شما دنیا رو میخواهید، الله تعالی آخرت رو میخواهد گفت. ببینید این خواهش مانند آن خواهش نیست. و وصف نفسه بالمحبه و وصف عبده بالمحبه، الله تعالی خودش رو با محبت وصف کرد، بنده هاش رو هم با محبت وصف کرد. الله تعالی که فسوف یأتی الله بقوم یحبهم و یحبونه، در یک آیت
هم الله تعالی خودش را با صفت محبت وصف کرد، هم بندگانش را. گفت که الله تعالی قومی را میارد که یحبهم، الله تعالی آنها را دوست می‌دارد و آنها هم الله تعالی را دوست می‌دارند. ببینید الله تعالی هم دوست می‌داشته است، بنده هایم دوست می‌داشتیم. این دوست داشتن مانند آن دوست داشتن نیست. و این چنین الله تعالی وصف نفسه بالرضا. شیخ الاسلام میگه که الله تعالی نفسش را با رضا وصف کرد. وصف عبده بالرضا، بنده هایش را با صفت رضا، یعنی راضی شدن وصف کرد. رضی الله عنه و رضا عنه، الله تعالی از ایشان راضی شد، آنها هم از الله تعالی راضی شدند. ببینید در یک آیت یک صفت هم به الله تعالی وصف کرد، الله تعالی را با صفت رضا، هم مخلوق ها را با صفت رضا وصف کرد. این رضا مانند آن رضا نیست برادرها. وقتی که ما یک صفت به الله تعالی اثبات کنیم، این معنی ندارد که اون صفت در ما هم وجود دارد و داشته باشد هی ما باید این صفت به الله تعالی اثبات نکنیم چون این صفت در ما هست. وقتی که صفتی که در ما هست به الله تعالی اثبات کنیم و الله تعالی رو هم با این صفت وصف کنیم، ما الله تعالی رو با مخلوقات با خودمون مانند کردیم. گفتگی فکر غلط است. و الله تعالی در قرآن پر این خد صفات ها را هم به خودش هم به ما وصف کرده است. لیکن یگان عرب نگفته است که از این بر می آید که الله تعالی به مخلوقات مانند است یا باید الله تعالی را از این وصف پاک کنیم، نگفته است. همه آنهایی که در عصرهای صحابه و تابعین تبع تابعین زندگی کردن چنین فهم نفهمیدن، بلکه چه خیلی که شیخ الاسلام الان به ما بیان کرده است و همین گونه فهمیدن. همه فهمیدن که این وصف خاص الله تعالی است و این وصف خاص الله تعالی است. این صفت الله تعالی است، به صفت مخلوقات مانند نیست. خب و معلوم ان مشیئت الله لیست مثل مشیئت العبد. معلوم است که خواهش الله تعالی مثل خواهش بنده ها نیست و نه محبت الله تعالی مثل محبت بنده ها و نه رازگی الله تعالی مانند رازگی بنده ها و نه بد دیدن الله تعالی مانند بد دیدن بنده ها. این چون الله تعالی نفسش را با مقت وصف کرده است که کافرها الله تعالی بد می‌بیند. گفت و وصفهم بالمقت. این چون مخلوقات را هم با مقت صفت کرد، وصف کرد. گفت که ان الذين كفروا ينادون لمقت الله اکبر من مقتكم انفسكم اذ تدعون الى الايمان فتكفرون. آنهایی که کافر شدند ینادون، ندا کرده میشوند که لمقت الله اکبر من مقتكم، مقت الله تعالی از مقت شما بزرگتر است. ببینید با یک صفت مقت هم الله تعالی را وصف کرد هم مخلوقات را وصف کردند. ولیس المقت مثل المقت. شیخ الاسلام میگه که این مقت مانند آن مقت نیست. و هکذا وصف نفسه بالمکر والکید. الله تعالی خودش را با مکر و کید وصف کرد. کما وصف عبده بذلک، چگونه که و بندهش را هم با همین کید و مکر وصف کرد. فقال و یمکرون و یمکر الله. آنها مکر میکردند، الله تعالی هم مکر میکرد. یعنی یک صفت مکر را هم به مخلوق ها وصف کرد هم خود را وصف کرد. و قال اینهم یکیدون کیدا و اکید کیدا. آنها کید میکردن منم کید میکردم. گفت الله تعالی. شیخ الاسلام میگه ولیس المکر کالمکر ولا الکید کالکید. اون مکر مانند این مکر است، این کید مانند این کید نیست. و وصف نفسه بالعمل. الله تعالی نفسش را با عمل وصف کرد. الله تعالی خودش را وصف کرد که الله تعالی عمل میکند. فقال اولم يروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون. آیا مردم یک مراتبه نگاه نمیکنند که ما برای آنها از مما عملت ایدینا، از آن کاری که دست ما کرده است، عملت کرده است یعنی آن عمل رو ما کردیم. چیکار کردیم در نتیجه عمل ما؟ انعاما، ما برای آنها چارپاها آفریدیم. فهم لها مالکون، سپس مردم صاحب آن چارپاها شدند. و وصف عبده بالعمل، بندگانش را هم با عمل وصف کرد. فقال جزاء بما كانوا یعملون. این مکافات و جزا طبق آن عملی که آنها کردند. گفت در سوره سجده، یعنی به بندگانش هم
بندگانش رو با صفت عمل وصف کرد. شیخ الاسلام میگه ولیس العمل کالعملی، این عمل مانند آن عمل نیست. و وصف نفسه بالمنادات و المناجات، الله تعالی نفسش رو با مناجات و منادات، منادات از دورتر ندا کردن، مناجات از پس نجوا کردن، پس گپ زدن. الله تعالی خودش رو با همین دو وصف کرد. فقال ونادیناه من جانب الطور الایمن وقربناه نجیا. در یک آیت هر دوش استفاده بر. ما او را از جانب طور ایمن، از جانب کوه تور ندا کردیم. ندا از دور میشد، ای آدم، ای موسی، این ندا هست. و قربناه نجیا، و از نزدیکی نجوا کردیم، پست گپ زدیم. یعنی الله تعالی خودش را با صفتی از دور گپ زدن، ندا کردن و نجوا کردن، پست گپ زدن وصف کرد. و اینچنین در دیگر آیت سوره قصص که و یوم ینادیهم، روز قیامت روز است که الله تعالی بندگانش را ندا میکند. و قال و ناداهما ربهما، آدم و حوا را پروردگارشان ندا کرد، ای آدم و حوا، گفت الله تعالی. و وصف عبده بالمناجات و المنادات. شیخ الاسلام میگه که الله تعالی بندگانش را هم با ندا و مناجات وصف کرد. فقال ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون. ای پیغمبر، آنهایی که تو را از پشت حجره ها ندا میکنند، ای محمد گفته از دور ندا میکنه، اکثری آنها نمیدانند، یعنی آداب و اخلاق رو نمیدانند همراهی تو. و قال اذا ناجیتم الرسول، اگر شما با پیامبر صلی الله علیه وسلم مناجات کنید. و قال اذا ناجیتم فلا تتناجوا بالاثم والعدوان، اگر شما نجوا کنید، یعنی پس گپ زنید، با گناه و با دشمنی نجوا نکنید. گفت الکو شیخ الاسلام که ولیس المنادات کالمنادات ولا المناجات کالمناجات، این مناجات مانند آن مناجات نه و این منادات مانند اون منادات نه. و وصف نفسه بالتکلیم، الله تعالی نفسش رو با سخنگویی وصف کرد. گفت که و کلم الله موسی تکلیما، الله تعالی با موسی گپ زد. گفت و قوله ولما جاء موسی لمیقاتنا و کلمه ربه، وقتی که موسی به موعدگاه ما آمد، پروردگارش با موسی گپ زد. گفت و قوله تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم الله، ما بعضی پیامبرها رو از بعضی دیگر افضل کردیم. پیامبرها در یک مرتبه نیستند، بعضیشون بلندتر هستند مرتبهشون از بعضی دیگر. در بین پیامبرها پیامبرهایی است که الله تعالی و همراهی او گپ زده است. و وصف عبده بالتکلیم، بندگانش رو هم با گپ زنی وصف کرد. گفت که و قال الملك ائتوني به استخلصه لنفسي فلما کلمه قال انک اليوم لدینا مکین امین. وقتی که پادشاه گفت که یوسف به نزدم بیارید، من برای خودم مشاوری خاص کرده میگیرم. وقتی که کلمه، همراهی او گپ زد. گفت عیناً همین کلمه کلمه که در خودش استفاده برد، این وصف را در بندش استفاده برد، وصف کرد بندهش را در سوره یوسف. شیخ الاسلام ممکن ولیس التکلیم کالتکلیم، این سخنکنی مانند آن سخنکنی نیست. و وصف نفسه بالتنبئه و وصف بعد الخلق بالتنبئه، الله تعالی بعض خودش را با صفتی آگاهی وصف کرد، بعضی مخلوقاتش را با صفتی آگاهی وصف کرد. فقال و اذ اسر النبی الى بعض ازواجه حدیثا فلما نبأت به و اظهره الله. چون پیامبر صلی الله علیه و سلم اسر النبی الى بعض ازواجه، پیامبر صلی الله علیه و سلم به بعضی زنهایشون سخن سری گفتن، از سخن سری گفتن. فلما نبأت به، وقتی که خبر داد، نبأ یعنی خبر دادن، آگاه کردن. وقتی که زنشون خبر داد و اظهره الله، الله تعالی همین روشن کرد. علیه عرف بعضه اعرض عن بعض، بعضش شناسانیدن، اعلام کردن، بعضش روی گرداندن. فلما نبأها، وقتی که نبأها به،
وقتی که پیامبر صلی الله علیه وسلم همین خبر به زنشون خبر دادن، قالت من انبأک هذا، این خبر به تو کی داد؟ من انبأک هذا، این خبر به تو کی داد؟ قال نبأنی العلیم الخبیر، این خبر به من الله تعالی ذات علیم و خبیر آگاه کرد، مرا گفتند. نبأنی یعنی مرا آگاه کرد، یعنی با خبر کرد. ولیس الانباء کالانباء، شیخ الاسلام رحمت الله علیه میگن که این انباء مانند این انباء نیست. کمی که دیگر ما صبر کنید. خب و وصف نفسه بالتعلیم و وصف عبده بالتعلیم، الله تعالی خودش را با صفت تعلیم وصف کرد، بندهش را هم با صفت تعلیم وصف کرد. فقال الرحمن علم القرآن، الله تعالی رحمان است، قرآن را تعلیم داد. خلق الانسان علمه البیان، انسان تعلیم داد و برای او بیان را تعلیم داد. و قال تعلموهن مما علمکم الله، شما به اون سگها علم تعلیم دهید از اون علمی که الله به شما علم داده است. گفت ببینید الله تعالی ما را امر کرد که به سگهای ما علم تعلیم دهیم، یعنی علم صید، علم شکار. همین علم صید هم علم دنیوی هست، علم شکار علم شرعی نیست. برای چی؟ برای آنکه برای زندگی هست. وقتی که انسان شکار کرده، یک مثلا آهوی شکار کرده آمده میخورد، این برای زندگی هست، برای دین نیست. یعنی علم صید، علم شکار علم دنیوی است. در این آیت الله تعالی علم دنیوی را وصف کرده. ان شاء الله ما یک صحبت کامل رد میزنیم به این فیزیکا و شیمیکا که الله تعالی علم های دنیوی را در قرآن فراوان ذکر کرده است. خب در اینجا الله تعالی علم القرآن علمه البیان گفت. الله تعالی قرآن را تعلیم داد، الله تعالی به بندگانش بیان را تعلیم داد، گپزنی را تعلیم داد. و ما را هم گفت که شما اون تعلیم علمی که از الله تعالی آموختید به سگهایتان علم می آموزید. گفت یعنی صفت تعلیم ما هم با صفت تعلیم وصف کرد، خود را هم با صفت تعلیم وصف کرد. و در جای دیگر الله تعالی گفت که لقد من الله علی المؤمنین اذ بعث فیهم رسولا من انفسهم یتلو علیهم آیاته و یزکیهم و یعلمهم الکتاب والحکمه. الله تعالی در حقیقت برای مؤمنان از جانبی خودش منت کرده پیغمبر فرستانید، از نفس خودشان از جنس آدمی برای آنها پیغمبر فرستانید که پیغمبر آنها را اخلاق حمیده را تعلیم میداد. و یعلمهم الکتاب والحکمه، برای آنها کتاب و حکمت یعنی کتاب و سنت را تعلیم میداد. پیغمبرش را با صفت تعلیم وصف کرد. شیخ الاسلام میگه که ولیس تعلیم و کالتعلیم، این تعلیم که الله تعالی خود را وصف کرد مانند آن تعلیم نیست که بندگانش را وصف کرد. و هکذا وصف نفسه بالغضب، الله تعالی نفسش را با غضب وصف کرد. گفت که و غضب الله علیهم و لعنه، الله تعالی برایشان غضب کرد و آنها را لعنت کرد. گفت و وصف عبده بالغضب، بندهش را هم با غضب وصف کرد. فی قوله ولما رجع موسی الی قوم غضبان اسفا، وقتی که موسی در حالت غضبناک بودنش به سوی قومش برگشت، حضرت موسی را با غضب وصف کرد. ولیس الغضب کالغضب، شیخ الاسلام میگه که غضب موسی مانند غضب الله تعالی نیست. و وصف نفسه بانه استوى على عرشه، الله تعالی نفسش را وصف کرد که الله تعالی بر بالای عرشش استوا کرد، برآمد. فذكر ذلك في 7 مواضع من كتابه، در 7 جای کتابش الله تعالی همین را ذکر کرد. انه استوى على العرش، ذکر کرده وصف کرده، گفت که الله تعالی بر بالای عرش استوا کرد. گفت و وصف بعض خلقه بالاستواء علی غیره، این چنین بعضی خلقهایش را وصف کرد که آنها بر بالای دیگر خلقش استوا کردند. فی مثل قوله لتستووا علی ظهوره، وقتی که شما بر بالای مرکبهایتان سوار میشوید، گفت بر بالای مرکبهایتان بلند میشوید، بالا میشوید، قرار میگیرید، گفت در سوره زخرف. و قوله فاذا استويت انت و معك على الفلك، وقتی که تو و آنهایی که همراهی تو هستند بر بالای کشتی استوا میکنید یعنی میبرایید، گفت در سوره زخرف. در سوره مومنون
و این چون گفت که واستوت علی الجودی، کشتی آمده بر بالای کوه جودی آمده قرار گرفت. گفت شیخ الاسلام میگن که ولیس الاستواء کالاستواء، این استوا مانند آن استوا نیست. اگرچه الله تعالی خودش را هم با استوا وصف کرده است، بندگانش را هم با استوا وصف کرده است. وصف نفسه ببسط الیدین، الله تعالی خودش را با بسط یدین وصف کرد، یعنی دو دستش گشاده گفته وصف کرد. فقال وقالت اليهود ید الله مغلوله غلت ایدیهم ولعنوا بما قالوا بل یداه مبسوطتان ينفق کیف یشاء. یهودا گفتن که دست الله تعالی بسته شده است، بلکه دست خداشان بسته شد و به سبب این سخنهاشان لعنت کرده شدند، بلکه دو دست الله تعالی گشادگی است، چه خیلی که خواهد نفقه میکند. گفت و وصف بعد خلقه ببسط الیدین، بعضی مخلوقاتشان هم با دست گشایی وصف کرد. چی گفت؟ الله تعالی که ولا تجعل یدک مغلولة الی عنقک ولا تبسطها کل البسط، دستت به پشت گردنت هم نبند، یعنی بخیل مرده هم نشو، همه مال و ملکت همین روز خودش خیر کرده به هیچی هم نما، یعنی همش خیر هم نکن. گفت ولا تبسطها کل البسط، دستت به پرگی هم نکشا. گفت یعنی همه مال و ملکت خیر نکن. گفت بلکه قدری خیر کنم به خودت هم ذخیره هم کن. گفت یعنی الله تعالی در اینجا خودش را با وصف دستگشایی وصف کرد، بندگانش را هم وصف کرد که آنها دستگشاد شده میتوانند. شیخ الاسلام میگه ولیس الید کالید، این دست مانند آن دست نیست، و این دستگشایی ولا البسط کالبسط، این دستگشایی مانند آن دستگشایی نیست. و اذا کان المراد بالبسط الاعطاء، اگر مراد از کلمه بسط دادن باشد و الجود سخاوت باشد، فلیس اعطاء الله که اعطای خلق، دادن الله تعالی مانند دادن خلقش نیست، ولا جوده که جودهم، و این چنین جود و سخاوت الله تعالی مانند سخاوت بنده ها نیست. بنده ها سخاوت میکنند یک چی امید دارند، الله تعالی سخاوت میکند هیچی امید ندارد، هیچ به عوضش چیزی نمیخواهد. و نظائر هذا کثیره، و مانند اینها در قرآن بسیار است. فلا بد من اثبات ما اثبته الله لنفسه، باید که هر چیزی که الله تعالی برای خودش وصف کرده است، اثبات کرده است، ما همین خیلی اثبات کنیم. و نفی مماثلته بخلقه، ما اثبات کنیم و همزمان گوییم که به خلقش مانند نیست. فمن قال ليس لله علم ولا قوة ولا رحمة ولا كلام ولا يحب ولا يرضى ولا نادى ولا ناجى ولا استوى كان معطلا جاحدا، کسی که گوید که الله تعالی علم ندارد، قوت ندارد، رحمت ندارد، کلام ندارد، دوست نمی دارد، غضب نمی کند، راضی نمی شود، ندا نمی کند، مناجات نمی کند، استوا نمی کند، گوید کان معطل، این آدم بیکار کننده است. بیکار کننده صفتهای الله تعالی است. جاحد، انکار کننده صفتهای الله تعالی است. انکار کننده صفتهایی که الله تعالی وصف کرده است و اثبات کرده است، انکار کننده است. ممثلا لله بالمعدومات، الله تعالی را با چیزهای نبوده مانند کرده است و جمادات و پردمیت ها مانند کرده است. وقتی که میگوید که نمیشنود، گپ نمیزند، یا میگوید که نه در آسمان است نه در زمین، نه در راست است نه در چپ، نه گپ میزند نه سکوت میکند، یعنی به معدومات مانند کرده، به چیزهای نبوده. اینا از یک چیز گریختن و به یک چیز واقع شدن. گفتن که ما وقتی که الله تعالی در بالای عرش است، گفته به الله تعالی استوا را اثبات کنیم، الله تعالی را به مخلوق ها مانند کردیم. گفتند و تا اینکه الله تعالی را به مخلوقات مانند نکنیم، ما میگوییم که نه، نمیشنود، گپ نمیزند، چون که ما میشنویم ما گپ میزنیم. برای همین میگوییم که ما گپ نمیزند، نمیشنود، میگوییم. گفتند لیکن خودش الله تعالی را به چیزهای معدوم مانند کردن، به چیزهای نبوده. چیزی نبودگی گپ نمیزند، چیزی نبوده نمیشنود. ببینید در دیگر جا به خطاگی غلطیدن. بنابراین بهترین راه قرآن و سنت است.
هر راهی که قرآن و سنت گفته است ما باید همین گونه راه رویم. والله اعلم و صلی الله وسلم علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.